در جهان لحظه هایی هست که زمان آهسته می شود، نفس ها عمق می گیرند و انسان حس می کند نیرویی بزرگتر از زندگی، بزرگتر از عقل، بزرگتر از خواستهای او در تار و پود سرنوشتش گره خورد. گاهی یک عشق تو را به بلندی میبرد، گاهی همان عشق دره‌ای تاریک را به رویت میگشاید. و جوانی هست در این قصه، شایان مصری، که قلبش آنقدر پاک بود که تقدیر تصمیم گرفت او را امتحان کند، نه با دشمن، نه با فقر، نه با جنگ، که با عشق، آن هم عشق زنی از دنیایی که آدمها را دوست دارد، اما هرگز به آسانی به آنان نمی رسد. سلام همراهان با وفای وقت داستان، امیدوارم شب و روزتون به خیر و نیکی باشه. من سودابه هستم و امشب ادامه داستان شایان مصری از داستان‌های 1001 شب رو برای شما روایت می کنم. تا پایان این قسمت همراه من باشید و به عالم رویا سفر کنید و خوابی آرام و شیرین رو تجربه کنید. امشب شهرزاد می‌خواهد ادامه قصه شایان مصری را برای شهریار بگوید. داستان جوانی که نه با شمشیر، نه با ثروت، بلکه با تسلیم دل وارد مسیری شد که پرنده ها نگاهبانش بودند و تقدیر از سالها قبل برای او کنار گذاشته بود. شهرزاد وارد تالار شد و کتاب را به دست گرفت و گفت: ای ملک جوانبخت، اجازه می دهی داستان شایان مصری را ادامه بدهم؟ شهریار گفت: بله شهرزادم، بگو که مشتاقم بدانم چطور این پدر و پسر با طایفه جنیان کنار آمدند. و شهرزاد اینگونه ادامه داد: تالار قصر غرق نور بود. شمع‌ها بر طول ستون‌های مرمری می‌رقصیدند. سایه‌های مهمانان همچون ارواح صلحجو بر فرش‌های دستباف می‌لغزیدند. شایان، جوانی با چهره‌ای که هنوز نشان معصومیت کودکی داشت، در کنار عروسی ایستاده بود، اما اکنون حقیقتی از جنس دیگر. لباس دختر به رنگ نور بود، نه سفید نه طلایی، چیزی میان این دو، مثل رنگ صبح قبل از آنکه خورشید تمام قد درآید. سکوت تالار به سنگینی برف روی شاخه بود. دختر آهسته سر بلند کرد. صدایش لرزید، اما لرزشی از جنس حقیقت. ای مردان، ای زنان، پیش از آن که سفره عقد جمع شود، پیش از آن که شادی در این تالار بماند، باید رازی را بگویم. رازی که سالهاست وزنش روی شانه‌ام سنگینی می کند. من از دنیای شما نیستم. صدای زمزمه ها بلند شد. چند نفر گمان کردند دختر شوخی می کند، اما چهرهش چیزی میان ترس و رهایی بود. گفت: من از طایفه جنیانم. کلمه جن چون سنگی در میان آب افتاد و موجش به هر گوشه تالار رسید.
یونس گوهری پدر شایان چهره در هم کشید. این یعنی چه؟ دختر ادامه داد: سالها در میان آدمیان بوده‌ام، بی صدا، بی نشان، اما از همان روزی که نگاه شایان در حجره کوچک شما به من افتاد دیگر نتوانستم در تاریکی بمانم. چشمانش در اشک می درخشید. من عاشق او هستم، اما عشق ما دو دنیا را به هم نزدیک کرده و این برای برخی از طایفه من بخشودنی نیست. شایان پیش رفت، دستان لرزان دختر را گرفت. من از دنیای شما نمی ترسم، تو را می خواهم، نه دنیایت را. اما دختر آه کشید: نه شایان، تو نمیدانی بهای این عشق چیست. می ترسم تقدیر ما قلب تو را بسوزاند. هیچ کس نفهمید نخستین لرزش از کجا شروع شد. شاید از زمین، شاید از دیوارهای مرمرین، شاید از خود دل دختر. اما لرزش دوم چنان قوی بود که شعله شمع‌ها 3 برابر طول گرفت و پرده‌های بلند تالار مثل روحی که به هوا برمیخیزد در فضا موج برداشتند. پرنده‌ها، کبوتران سفیدی که در طاقچه‌ها نشسته بودند با وحشت بال گشودند. شایان نگاهش را میان دختر و سقف لرزان می‌گرداند. نفس دختر بریده بریده شد. نه، این اتفاق نباید بیفتد. طلسم دارد میشکند. قصر نمیتواند حقیقت را تحمل کند. شایان فریاد زد: چه میگویی؟ اما دختر فقط توانست بگوید: چشمت را ببند یا ببین چگونه دنیای من و تو در هم میپیچد. و ناگهان در یک لحظه تمام تالار پرفروغ چنان پیچید و فرو رفت که گویی آسمان در دهان زمین میریزد. نور طلایی به نور سرخ تبدیل شد. هوا سنگین شد، زمین لرزید. باد با شدتی عجیب از میان پرده ها گذشت و فریادهایی از جنس باد اطراف آنها گشت میزد. آنگاه قصر، تالار، سقف، زیر پا، همه در مهی خون رنگ محو شد و 3 پیکر کوچک، شایان، دختر و یونس، میان گردش باد به ناکجایی پرتاب شدند. وقتی به خود آمدند دیگر خبری از قصر نبود. نه نوری، نه پرده‌ای، نه سنگی، فقط بیابانی بی انتها، ساکت، خشک، غبارآلود. لباس دختر هنوز لباس عروسی بود، اما روی شنها کشیده میشد و نشان غم تازه‌ای در پشتش جا می‌گذاشت. یونس نشست، سرفه کرد، دست بر سینه گذاشت. کجاییم؟ چه شد؟ قصر چه شد؟ دختر زانو زد، بادی سرد موهایش را تکان داد. چشمهایش بی پناه، صدایش نرم و شکسته. طلسم با حقیقت من شکسته شد. وقتی از دنیای خودم گفتم قصر نتوانست پایدار بماند، چون آنجا خانه من بود، نه خانه عشق.
شایان نزدیک شد. آرام گفت من اینجا هستم با تو، نترس. دختر اما لبخندی تلخ زد. نه، نه شایان، تو هنوز نمیدانی بهای این با تو بودن چیست، اما خواهی فهمید. باد دور آنها پیچید. از دور صدایی شبیه ناله پرنده آمد. پرنده‌ای که شاید از همان قصر بود، اما حالا میان شنها گم شده بود. جهان بیرحمانه آرام بود. ناگهان مثل برق، مثل رویایی کوتاه، تصویری دیگر جایگزین بیابان شد. چشم باز کردند و خود را میان حیاط خانه یونس دیدند. همان خانه، همان درخت، همان دیوار کاهگلی، اما هیچ چیز دقیقاً همان نبود. نور صبح رنگی دیگر داشت. حیاط ساکت بود. پرنده ها کمتر و محتاط‌تر بودند. دختر آرام و لرزان زیر لب گفت ما برگشتیم، اما نه کامل، نه تماماً. یونس حیران اطراف را نگاه می کرد. اما شایان تمام نگاهش را به چهره همسرش دوخته بود. چهره‌ای که دیگر کاملاً انسانی به نظر نمی رسید. نه جن، نه انسان، چیزی میان این دو، مثل نسیمی میان آتش و خاک. از همان روز روزگاری سخت آغاز شد. شراره، نام تازه دختر، می‌کوشید شبیه آدم‌ها باشد. در خانه کار می‌کرد، به یونس کمک می‌کرد، با شایان لبخند می‌زد. اما گاهی، فقط گاهی، حرکتی می‌کرد که تمام خانه را به سکوت سنگین می‌کشید. دستش به سرعتی بیش از انسان از میان ظرف‌ها می‌گذشت. گاه چشمانش در نور شب می‌درخشید. گاه پرنده‌ها بی دلیل فرار می‌کردند. گاه حرف‌هایی می‌زد که انگار از زمانهای دور بود. شایان نمی‌ترسید چون دل داشت. یونس اما می‌ترسید چون سال خورده بود و دنیا دیده، و آنچه در سایه‌ها کمین کرده بود هنوز نخستین دندانش را نشان نداده بود. یک روز در ازدحام بازار صدایی شنید. یونس، ای یونس گوهری. دختر فالگیر، همان که سالها پیش هشدار داده بود، با چادر سیاه و چشمانی تیز پدیدار شد. نگاهش مثل آتش بر زندگی افتاده بود. رو به یونس گفت هشدارم را دیدی؟ گفتم که قصر می‌ریزد. گفتم که حقیقت را پنهان نکنید، اما نشنیدی و حالا بهایش را پسر تو می‌دهد. شایان جلو آمد. من؟ چه بهایی؟ فالگیر به آرامی دست لرزانش را روی سینه شایان گذاشت. پسرم، در تو نشانی از جادو مانده، نه آنقدر که تو را ببرد، نه آنقدر که رهایت کند. تو میان دو دنیا گیر کرده ای و تا زمانی که شکاف جادو باز است، روح تو مثل طنابی میان آسمان و زمین در رفت و برگشت است. شایان نفسش برید، شراره رنگش پرید. فالگیر ادامه داد اگر می‌خواهی زنده بمانی، هر روز در شکاف زیر پله ها 50 دینار زر بریز. اگر یک روز، فقط یک روز فراموش کنی،
جادوی طایفه شراره تو را پس میگیرد، نه به صورت انسان، نه به صورت جن، چیزی میان این دو، چیزی که نه دل دارد و نه صدا، چیزی که تنها در سکوت شبها راه می رود. شراره فریاد زد: نه، نه، این دروغ است. فالگیر با صدایی آرام و سنگین گفت: دروغ؟ پس چرا شکاف هر روز بزرگتر می شود؟ و در یک لحظه مثل سایه‌ای از میان نور گذشت و ناپدید شد، اما واژه‌هایش تا ماه‌ها در خانه ماند. از همان روز زندگی تبدیل شد به تکرار یک سکوت سنگین. شایان هر صبح سکه ها را در دست می گرفت، به زیر پله ها می رفت و سکه ها را می انداخت و هر روز صدا تغییر می کرد. اول مثل افتادن سنگ روی چوب، بعد مثل افتادن بر آهن و بعد مثل افتادن در عمقی بی پایان. در همان روزها یونس بیمار شد، سرفه‌هایش طولانی، نفس‌هایش بریده، قدم‌هایش لرزان. شبی که حالش بد شد، شایان بر بالینش نشسته بود. یونس چشم‌های پیرش را باز کرد و گفت: پسرم، من همیشه از تو محافظت کردم، اما از جادو چیزی نمی‌دانم. این بار تو باید از عشق خودت محافظت کنی و از خودت، حتی اگر عشق تو را از دنیا ببرد. و آخرین نفسش را بیرون داد. شایان بر سینه‌اش افتاد، شراره گریه کرد، خانه تکان خورد و شکاف زیر پله ها در همان شب مثل دهان گرگی چند انگشت پهن‌تر شد. صبح روز بعد شایان چشم باز کرد. خورشید تازه بالا آمده بود، نورش سردتر از همیشه. او به سوی ایوان رفت، پله ها را پایین آمد و با وحشت ایستاد. شکاف دیگر شکاف نبود، دهان گشوده زمین بود. نور سرخی از اعماق زمین زبانه می کشید. بادی نامرئی می وزید و صداهایی می آمد، نه از جنس آدمیان، نه از جنس پرندگان، بلکه شبیه نفس کشیدن چیزی در تاریکی. شراره پشتش ظاهر شد، آرام اما لرزان. گفت: شایان، نترس، من با تو هستم. اما شایان دیگر مطمئن نبود این همسر انسانی اوست یا موجودی از دنیای پنهان. باد بر چهرهشان زد، نور سرخ بر دیوارها خزید و شهرزاد در تالار قصه را به پایان رساند. رو به شهریار گفت: ای ملک جوانبخت، شایان میان عشق و تاریکی ماند، نه راه پس دارد و نه راه پیش، و شکافی که زیر پله ها دهان باز کرده هر روز عمیق تر می شود. خم شد و ادامه داد: اگر اجازه دهی شب آینده روایت فرو رفتن شایان در دل این سرنوشت را برایت بگویم. و شهریار با نگاهی منتظر گفت: شهرزاد، چه زیبا قصه میگویی. منتظرم فردا شب برایم بگویی عاقبت شایان چگونه می شود. عزیزانم، اگر لحظه‌ای در دل شایان مانده ای، اگر حس کردی عشق گاهی از جنس نور است و گاهی
از جنس سایه برایم بنویس. برایم بنویس اگر جای شایان بودم با دل می رفتم یا با عقل بر می گشتم. اگر می خواهی ادامه این ماجرا را بشنوی در پلیلیست 1001 شب وقت داستان منتظر شب آینده باش. حتما کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا اولین کسی باشید که از داستان‌های منتشر شده با خبر میشین. این کانال رو به عزیزانتون هم معرفی کنید. تنتون سالم، لبتون خندون و شبتون خوش.